سلام به دوستان بازار سرمایه و همراهان عزیز کارگزاری دانایان. امیدوارم فایل آموزشی قبل برای شما عزیزان مفید بوده باشه. در دومین فایل آموزشی قصد داریم در مورد روش‌های ورود به بازار سرمایه برای شما صحبت کنیم. استقلال مالی، انواع روش‌های سرمایه‌گذاری، توصیه‌هایی برای سرمایه‌گذاران موضوعاتی هست که به اون می‌پردازیم. قبل از اینکه با روش‌های ورود به بازار سرمایه آشنا بشیم، بهتره در مورد دلیل ورود به بازار سرمایه با هم کمی صحبت کنیم. آیا تا به حال در مورد واژه استقلال مالی چیزی شنیدین؟ استقلال مالی به حالتی گفته میشه که دارایی‌های شخصی فرد به میزانی درآمد تولید میکنه که هزینه‌های روزمره رو پوشش میده و فرد نیازی به شغل نداره. اگر بخوام ساده تر بگم، استقلال مالی یعنی در اختیار داشتن ثروت کافی برای زندگی کردن بدون نیاز به کار کردن. حالا به چه روش‌هایی میتونیم استقلال مالی داشته باشیم؟ یکی از این روش‌ها میتونه راه اندازی کسب و کار و سپردن اون به یک مدیر باشه و دریافت سود سالانه ناشی از مالکیت در اون شرکت. یا فرض کنید شما کتابی می‌نویسید و اون کتابو چاپ می‌کنید. کلیه درآمدهای ناشی از کتاب استقلال مالی رو برای شما رقم خواهد زد. مثال دیگه که میتونیم بگیم، در بازار سرمایه هم شما با خرید و نگهداری سهام و دریافت سود سالیانه به استقلال مالی دست پیدا خواهید کرد. پس یکی از روش‌های استقلال مالی و ایجاد انگیزه برای ثروت میتونه بورس باشه. برخی از امتیازات دیگری که بورس نسبت به سایر بازارهای سرمایه‌گذاری میتونه داشته باشه، سودآوری بالاتر و البته با سرمایه‌گذاری حرفه‌ای و منطقی هست. سهولت در سرمایه‌گذاری، نقشه‌بندی بالاتر، امنیت سرمایه‌گذاری و تنوع گزینه‌های سرمایه‌گذاری هست. روش‌های سرمایه‌گذاری در بورس به طور کلی به دو روش مستقیم و غیر مستقیم دسته‌بندی میشه. در روش مستقیم، اشخاص میتونن در کد بورسی خودشون به خرید و فروش سهام بپردازن که برای این کار ابتدا باید در سامانه سجام ثبت نام و احراز هویت بشن و در کارگزاری مورد نظرشون به اخذ کد بورسی اقدام کنن. در این روش مدیریت دارایی فرد به دست خودش هست و از دو محله افزایش قیمت سهام و دریافت سود تقسیمی سود کسب میکنه. البته این رو هم باید بگیم، برای سرمایه گذاری صحیح در بازار سرمایه نیاز هست دوره‌های آموزشی رو سپری کنید. از مهمترین این دوره‌ها دوره تحلیل بنیادی، دوره تحلیل تکنیکال و رفتارشناسی بازار هست که در فایل‌های آموزشی بعد حتما در موردشون صحبت می‌کنیم. در روش سرمایه‌گذاری غیر مستقیم، فرد خودش رو درگیر انجام معاملات نمی‌کنه، بلکه با سپردن دارایی خودش به مدیران حرفه‌ای در صندوق‌های سرمایه‌گذاری و یا از طریق سبدگردانی اختصاصی اقدام به سرمایه‌گذاری می‌کنه. در صندوق‌های سرمایه‌گذاری به دو صورت قابل معامله و غیر قابل معامله با تجمیع سرمایه‌های کوچک و بزرگ اقدام به تشکیل پورتفوی از سهام و اوراق بهادار میشه که این صندوق‌ها با توجه به ترکیب دارایی و مدیریت ریسک در 3 دسته سهامی، درآمد ثابت و مختلط طبقه بندی میشن. در سبدگردانی اختصاصی، مدیران حرفه‌ای و متخصص بازار در کد سبدگردانی شخص به صورت مجزا اقدام به سرمایه‌گذاری و مدیریت دارایی فرد میکنن. هر کدام از دو روش سرمایه‌گذاری غیر مستقیم این امکان رو برای شما عزیزان فراهم میکنه که بازدهی مطلوبی از بازار سرمایه کسب کنید. ما برای شما عزیزانی که قصد دارید وارد بازار سرمایه بشید، توصیه‌هایی داریم که امیدواریم کمک کنه در بازار سرمایه موفق‌تر باشید. از بورس و از خودتون انتظارات منطقی داشته باشید. بورس جایی برای بخت آزمایی نیست. در انتخاب سرمایه‌گذاری علاوه بر سوددهی، ریسک و نقد شوندگی دارایی‌هاتون رو هم مد نظر قرار بدید. تصمیمات علمی و منطقی بگیرید و بدونید نوسانات در بازار جزئی از ذات بازار هست و در این شرایط هیجان زده عمل نکنید. دارایی خودتون رو متنوع کنید. به قول معروف همه تخم مرغ‌ها رو در یک سبد نچینید.
بخشی از دارایی خودتون رو در اوراق کم ریسک سرمایه گذاری کنید. فقط سرمایه مازاد خودتون رو وارد بورس کنید. از آوردن سرمایه حاصل از فروش ملک، خودرو یا استقراض در بورس جلوگیری کنید که این یک اشتباه بزرگ خواهد بود. برای کسب اطلاعات از منابع معتبر استفاده کنید. فریب افراد مدعی را نخورید. اظهارات اغوا کننده اونها را باور نکنید و بازیچه دست افراد کلاهبردار قرار نگیرید. در صورتی که هر گونه سوال یا ابهامی برای شما پیش اومد، حتما با کارگزار خودتون مشورت کنید. ما در کارگزاری دانایان آماده پاسخگویی به همه سوالات شما عزیزان هستیم. ما سعی داریم در فیلم آموزشی بعدی شما رو با کارگزاری و خدمات اون در بازار سرمایه آشنا کنیم. به امید دیدار شما عزیزان در کارگزاری دانایان.